معرفی کامل ظرفشویی 512 LG 14 نفره 168 پارچه در دو تا رنگ هم موجود هست، رنگ سفید و رنگ سیلورش هم موجوده. این ظرفشویی دو طبقه هستش، طبقه بالایی و طبقه پایینی. یه سبد هم برای شستن قاشق چنگدار همراه خودش داره. این ظرفشویی با تمام ظرفشویی بازار فرق داره. سیستم شستشویی 4 پره داره که 4 تا پره هستش. بعد برنامه دوال زون داره. برنامه دوال زون یعنی این طبقه وسطیش هم از سمت پایین و هم از سمت بالا این قابلیت رو داره که بهش آب بپاشونه و ظرفا رو به سر براتون میشوره. این ظرفشویی 6 تا برنامه شستشو داره، برنامه نصف شور داره. دیگه اونا که دنبال ظرفشویی رومیزی بودن نیازی به این ندارم، فقط یه برنامه یه طبقه رو میزنم، مثلا طبقه پایینی رو میزنم و فقط اون طبقه رو براشون میشوره. این ظرفشویی برنامه اکسترا درای داره که ظرفا رو سریع‌تر براتون میشوره. توی فقط 20 دقیقه ظرفا رو کامل براتون میشوره و خشک میکنه.